وصیت دوم، وصیت عمومی در توحید. از عبدالله پسر عباس رضی الله تعالی عنهما روایت است که روز از پشت پیغمبر صلی الله علیه و سلم بودم و گفت: ای پسر، من چند کلمه را به تو تعلیم می دهم. خدا را حفظ نما، یعنی امرش را اطاعت نما، او تو را حفظ می نماید. خدا را حفظ نما، یعنی در حالت مشکلاتت او را در پیشت می بینی. هرگاه پرسیدی پس از خدا پرس، چون کمک خواستی از خدا بخواه. بدان اگر مردم جمع شوند بر این که ضرر به تو رسانند، ضرر رسانده نمی توانند مگر آن چیزی که خداوند بر تو، یعنی در مقدرات نوشته باشد. قلمها یعنی تقدیر نویسنده برداشته شده اند و صحیفه ها یعنی تقدیر نوشته شده خشک شده است. روایت ترمذی. در روایت دیگری آمده است: خدا را حفظ نما، او را در پیشت در میابی. در حال آرامیت خدا را یاد نما، وقتی وزنینیت کمکت می نماید. در روایت دیگری آمده است: خدا را حفظ نما، او را در پیشت در میابی. در حال امانیت خدا را یاد نما، وقتی وزنینیت کمکت می نماید. بدان آن مشکلی که رسیده است تو را برای مصیبتت نیست و آن چیزی که رسیده است تو را برای مشکلاتت نیست. بدان که پیروزی همراه صبر است و خرسندی با غم است و با هر دشواری آسانی می باشد.